کوکو سیب زمینی شکمپر یه غذا با مواد اولیه در دسترس اما مجلسی و اشتها آوره. با اکوکوک همراه باشید. 100 عدد سیب زمینی آبپز و سرد شده رو پوره کنید. یه پیمانه آرد سوخاری، 2 قاشق چایخوری نمک، فلفل سیاه، زردچوبه، پودر سیر، پودر پیاز و آویشن از هر کدوم نصف قاشق چایخوری، 2 قاشق غذاخوری جعفری خرد شده، 1 عدد تخم مرغ اضافه و خوب مخلوط کنید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. اگه مواد شل بود کمی آرد سوخاری بریزید. برای مواد میانی داخل تابه مقداری روغن بریزید. 1 عدد پیاز خرد شده رو تفت بدید. 2 پیمانه قارچ خرد شده بریزید و خوب تفت بدید تا آبش کشیده بشه. نصف پیمانه فلفل دلمه سبز و قرمز بریزید و تفت بدید. نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه، نصف قاشق چایخوری نمک اضافه و مخلوط کنید. بذارید کنار تا خنک بشه. داخل پیاله کوچیک نایلون بذارید. مقداری از خمیر سیب زمینی بذارید و کمی گود کنید. از مواد میانی وسطش بریزید. یه قاشق دیگه از خمیر سیب زمینی که گرد کردید روش بذارید و منسجم کنید. از پیاله برگردونید و نایلون رو ازش جدا کنید. برامون جالبه اگه گیاهخوار هستید و گوشت مصرف نمی کنید بنویسید که چه غذاهایی میل می کنید و بهترین غذای گیاهی که بیشتر از همه دوست دارید چیه؟ داخل تابه‌ای که روغن ریختید بچینید. حرارت بالا باشه تا جذب روغن کمتر و کوکوها ترد بشه. یه طرفش که سرخ شد برگردونید تا طرف دیگه هم برشته بشه. جذب روغنش بسیار پایین هست. این مقدار مواد حدوداً 10 تا کوکو میده بهتون. بفرمایید، اینم از کوکوهای شکمپر جذابمون. انقدر خوشمزه است که حد نداره. نوش جان. برای حمایت از ما کافیه فقط ویدیومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدیوهای جدیدمون با خبر بشید.